شرکت ABF Net که در زمینه اقتصاد اسلامی فعالیت می کند، نخستین متاورس را مطابق با آموزه های دین اسلام راه اندازی کرد. این شرکت پس از ساخت و راه اندازی موفقیت آمیز چندین پلتفرم برای تسهیل معاملات در بخش های بشر دوستانه، غیر انتفاعی و انتفاعی اقتصاد اسلامی آماده است تا اقتصاد اسلامی کوچک خود را به یک متاورس با دو مؤلفه آموزشی و خرید و فروش تبدیل کند. این ابتکار جدید اولین کاربرد در نوع خود از فناوری متاورس برای ایجاد بازاری است که سطوح بسیار بالاتری از حمایت از مصرف کننده و سرمایه گذارا تضمین می کند. این ابتکار همچنین یکی از معدود متاورس های مبتنی بر الگوراند می باشد که اکنون در حال توسعه است و به طور کامل توسط بنیاد الگوراند پشتیبانی می شود. محمد عماد، مدیر مالی این شرکت می گوید که یک کمک مالی سخاوتمندانه توسط بنیاد الگوراند اکنون توسعه این متاورس را تسهیل کرده است. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه، متاورس یک اپلیکیشن بر روی سرویس نیست، بلکه یک زیرساخت و خود یک دنیای جدید است که از آن به نسل بعدی یا نسخه بعدی اینترنت تعبیر می شود که تجربه را برای دیوایس های مختلف تایم پشتیبانی می کند. به گفته کارشناسان، متاورس همچون تکنولوژی هایی که اکنون رو به افول و قدیمی شدن است، کشورهایی که از هم اکنون نتوانند زیرساخت‌های مورد نیاز دنیای متاورس را فراهم کنند، در آینده نچندان دور راه بسیار دشواری را در همگام شدن با عناصر جهان نوظهور و کسب و کارهای این دنیای جدید همچنین در رابطه با بهداشت و توسعه پایدار خواهند داشت. جناب دکتر سعید میرزایی، کارشناس هک رشد و استاد دانشگاه تهران با ما هستند. جناب میرزایی سلام، وقتتون بخیر. سلام عرض میکنم خدمت شما و در واقع بینندگان محترم شبکه. امیدوارم که ایام به کام باشد. بسم الله الرحمن الرحیم، در خدمت هستم. سلامت باشین. در ابتدا کمی درباره تکنولوژی و دنیای جدید متاورس برای بیننده های ما توضیح بدید. استدعا دارم خدمتتون عرض بکنم که متاورس، همونجور که از نامش پیداست، یک واژه ترکیبی از دو کلمه متا به زبان در واقع انگلیسی به معنی فراتر و یونیورس به معنی جهان ترکیب شده است. لذا در واقع میتونیم متاورس رو فراتر از جهان یا جهانی فراتر ترجمه بکنیم، البته ترجمه تحت لفظی. اگر در مورد تاریخچه این واژه بخوام صحبت بکنم، این اصطلاح اولین بار در کتاب علمی تخیلی سقوط برفی نوشته در واقع سال 1992 نیل استفنسون در واقع دیده شده که یه مقدار توضیح علمی تخیلی در مورد اون داده شده بود، ولی خب الان امروزه داریم میبینیم که این واژه در انواع کسب و کارهای نوظهور در واقع داره استفاده میشه. خدمتتون عرض بکنم که اگر بخوام متاورس رو تعریف بکنم، میتونم بگم همگرایی جدید و نوین بین دنیای دیجیتال و دنیای فیزیکی که مبتنی بر اینترنت 5G و در آینده اینترنت در واقع 6G خواهد بود، با محاسبات کوانتومی، با پردازشگرهای کوانتومی اتفاق میفته. خب توی این متاورس ما اجزایی هم داریم، اجزایی مانند در واقع زیر ساخت های شبکه، خدمتتون عرض بکنم زیر ساخت های دستگاه های الکترونیکی، اپلیکیشن ها، که اینها تلفیق اینها به ما ارتباط و تعامل و همگرایی دنیای دیجیتال با دنیای فیزیکال رو در واقع خدمتتون عرض بکنم که ایجاد میکنه. بله، حالا توضیحات زیاد هست، اگر وقت هست من نکات دیگه بدم به متاورس. آقای دکتر، با توجه به سرعت رو به رشد متاورس، چه تحولاتی در زندگی روزمره مردم جهان به وجود خواهد آمد؟ مسلما متاورس حالا یه مقدار با بحث NFT گره خورده، با حضور NFT ها
ما کارکردهایی که پیش رو داریم کارکردهای بسیار تجاری سازی شده است. خدمت بزرگوارتون عرض بکنم و خدمت بینندگان محترم، خب کسب و کارها میتونن از NFT با در واقع در دنیای متاورس استفاده کنن. شما جلسات رو میتونید، جلسات کاری رو میتونید در دنیای متاورس برگزار بکنید، بحث گیمینگ رو میتونید داشته باشید، سرمایه گذاری های دیجیتال رو میتونید داشته باشید، در واقع خرید زمین های مجازی و زیرساخت های اون رو میتونید داشته باشید، مبحث فروش و خرید اکسسوری ها و لوازم جانبی ورزشی که تعامل با بدن انسان رو داره با سنسورها و حسگرها میتونید داشته باشید، و همچنین آثار هنری و سرگرم کننده رو میتونید در دنیای متاورس در واقع تجاری سازی بکنیم. اگر بخوام ارتباطش رو با دنیای شیعه و اسلام هم عرض بکنم، این نقطه نقطه اشتراکیه که ما میتونیم محتوای خودمون رو در قالب NFT ها در دنیای متاورس به صورت نوین ارائه بدیم در واقع. ممنونم. دکتر سعید میرزایی از تهران ما بودند.